حفیظالله امین، سیاستمدار چپگرایی که پله‌های ترقی را در حزب دموکراتیک خلق خیلی زود پیمود. آنگونه که سلطان علی کشمان گفته است، بدون طی مراحل حزبی به علت تباری به یک بارگی به عضویت کمیته مرکزی رسید. او که عضو قبیله غلزایی از قوم پشتون بود، در اول اگست 1929 در پغمان کابل به دنیا آمد و در 27 دسامبر 1979 به وسیله نیروهای شوروی سابق اول مسموم و سپس کشته شد. البته آنچه به لحاظ اجتماعی و تاریخی اهمیت دارد، کارنامه او پس از کودتای خونین ثوره 1357 خورشیدی به ویژه دوران 104 روزه ای است که پس از کشتن ترکی یکتاز میدان شد. او پس از فراغت از رشته ریاضی و فیزیک در دانشگاه کابل برای ادامه تحصیل به آمریکا رفت و پس از بازگشت به کابل در مرکز تربیه معلم و لیسه ابن سینای بلخی به تدریس معلمان پرداخته است. او در این هنگام دارای افکار تندروانه مارکسیستی بود که ضمن تربیه آموزگاران با تبلیغ ایدئولوژی لینینیسم مارکسیسم به شستشوی مغزی آینده سازان می پرداخت. کسانی که در سالهای بعدی از کادرهای اصلی حزب دموکراتیک خلق شدند. چنانچه محمد صدیق فرهنگ در کتاب افغانستان در پنج قرن اخیر مدعی شده که حفیظالله امین در لیسه ابن سینا تعدادی از جوانان را جذب و صنف غیر رسمی شبانه برگزار کرد که در آن نظریات سیاسی خود را بر مبنای عقیده برتری خواهی قومی تدریس میکرد. به علت نقش پررنگ در سازماندهی کودتای ثور، در سالهای زمامداری ترکی از او به عنوان معلم انقلاب تبلیغ می شد. آنگونه که در دانشنامه بریتانیکا آمده، او نقش اساسی را در تصفیه کادرهای جناح پرچم در دوران حکومت ترکی داشت. همان گونه که در سلسله مراتب حزبی خیلی سریع به مراحل بالایی دست یافت، پس از گذشت تنها چند ماه سمت نخست وزیری را در دولت ترکی عهده‌دار شد. تندروی‌ها در اجرای اصلاحات مورد نظر حزب دموکراتیک خلق پس از کودتای هفته ثور، موجی رو به گسترش مخالفت‌ها در سراسر کشور را دامن زد. بنابر اسناد دوران شوروی سابق، نور محمد ترکی و حفیظالله امین بارها برای سرکوب مخالفان حکومتشان خواستار فرستادن نیروی نظامی مسکو شده بودند. اما رهبران حزب کمونیست شوروی در برابر این خواستها مقاومت نشان داده و تنها به فرستادن مشاور و تجهیزات نظامی بسنده کردند. به علت روش‌های سرکوبگرانه، فرار سربازان از ارتش نیز رو به فزونی یافته بود که مایه نگرانی رهبران حکومت کودتایی را برانگیخته بود. در برنامه قبلی نیز گفتیم که حفیظالله امین مسئولیت بخش نظامی حزب دموکراتیک خلق را در داخل ارتش بر عهده داشت و در دوران جمهوری داوودخان صدها جوان پشتون روسایی همسو با اندیشه های حزبی و قومی خود را در صفوف اردو جاسازی کرده بود. حفیظالله امین که فرمانده دلیر انقلاب ثور خوانده می شد، در کابینه ترکی به معاونت نخست وزیری و وزارت خارجه رسید. در ماهای اول پس از کودتا او از نور محمد ترکی ستایش میکرد. اما مناسبات آنان برخلاف دوران پیش از قدرت خیلی دیر نپایید و به سردی گرایید. تندروی های امین در تصفیه جناح پرچم نارضایتی هایی را در میان رهبران شوروی حامل حکومت ترکی به وجود آورد و خواستار محدود کردن قدرت او از طرف نور محمد ترکی شده بودند. اما این امین بود که زمام کارها را به دست گرفت و پیشتر از استادش اقدام کرد. این که چگونه او رهبرش را به قتل رساند و خودش همکاره شد، در برنامه گذشته مرور کردیم. در این برنامه بیشتر روی حکومت صد روزه امین تمرکز میکنیم. حفیظالله امین پس از کشتن ترکی در کنار دبیرکلی حزب و ریاست شورای انقلابی، مقام نخست وزیری را نیز به خود اختصاص داد و بیش از 3 ماه یکتاز میدان بود و حکومتداری وحشت و ترور را در سراسر کشور اجرا کرد. در نخستین گام او فهرست 12,000 نفری از اعدام شده ها را اعلام و ادعا کرد که این افراد به دستور ترکی سربنیز شدند. هرچند اتفاق نظر بر این است که کشتارها کار خود او بوده است. در کنار اعدام شدگان هزاران تن دیگر در زندان ها بودند
و شمار آنان رو به افزایش. موج مهاجرت نیز هر روز بیشتر می شد. با این حال برخلاف تبلیغات ایدئولوژیک از اجرای برنامه ها و فرمان های صادر شده حتی با شیوه های گذشته خبری نبود. در کنار آن جنگ و خونریزی و ابقای قدرت در دستور کار بود. با گذشت زمان بر شدت مقاومت مردمی افزوده می شد و حفیظ الله امین ناچار راه های ارتباط با آمریکا و پاکستان را باز کرد. او در نامه‌ای به جنرال ضیاءالحق دیکتاتور نظامی پاکستان بهبود مناسبات دو کشور را پیشنهاد کرد. پاکستان در آن زمان به پایگاه مهم مخالفان ضد حکومتی تبدیل شده بود و هسته های اولیه جهاد در حال شکل گیری بود. با افزایش شورش ها و مخالفت ها چشمانداز سقوط امین از افق پدیدار شده بود. اما او در گردابی که خود ایجاد کرده بود دست و پا می زد تا از آن رهایی یابد. در کنار اینها او وابستگانش را نیز در سمت های مهم دولتی گماشته بود. عبدالله امین برادرش رئیس حوزه شمال و اسدالله امین زاده برادرزادش رئیس اداره استخبارات دولتی تعیین شده بودند. او در عین حال با کشتن ترکی اطمینان شوروی را نیز از دست داده بود و تلاش های سازمان اطلاعاتی شوروی و سران حزبی و نظامی در مسکو برای از میان برداشتن امین یکی از ویژگی های دیگر حکومت صدروزه اوست. برخم اینها امین همچنان برای جلب کمک شوروی تقلا میکرد. او حتی به حدی از اوضاع ناامید شده بود که روز با سفیر کوبا در کابل درد دل کرده بود. اما اسناد افشا شده بیانگر آن است که سفیر گزارش دیدارش با حفیظ الله امین درمانده را به مسکو داده بود. رهبران شوروی در روزهای آخر حکومت امین به این نتیجه رسیده بودند که با ادامه حضور امین در قدرت، مهار خیزش مردم دشوارتر می شود و تصمیم گرفتند نیروی جنگی به افغانستان بفرستند. در 12 دسامبر 1979، اعضای کمیته سیاسی حزب کمونیست در مسکو گرد هم آمدند تا تصمیم چند روز پیش در مورد فرستادن قطعات محدود نیروهای شوروی به افغانستان را رسما تایید کنند. پنهانکاری در حدی بود که یک نسخه دست‌نویسی از این تصمیم برای امضای اعضا دست به دست می شد و حتی از دادن آن به تایپست خودداری شده بود. در این دستورنامه از افغانستان نام برده نشده بود و با نام رمز از 3 تن خواسته شده بود تا از اجرای آن نظارت کنند. این سند در دوران حکومت بوریس یلتسن رئیس جمهور روسیه در سال 1992 از بایگانی خارج و برای محاکمه رهبران حزب کمونیست از آن کار گرفته شد. رهبران مسکو نگران تمایل امین به غرب، رفتار بیرحمانه با مخالفانش در داخل حزب دموکراتیک خلق، حکومت و احتمال موجودیت برنامه‌های بزرگ ایالات متحده در خاورمیانه تا رسیدن به مرزهای اتحاد جماهیر شوروی بودند. البته کاخ کرملین پس از پافشاری یوری آندروپوف، رئیس سازمان اطلاعات شوروی به طرح مداخله محدود با اکراه رأی دادند. بر اساس این طرح نیروهای شوروی پس از رساندن ببرک کارمل، رقیب حفیظ الله امین به قدرت، در چند ماه به گسترش پایه‌های حکومت او کمک و سپس افغانستان را ترک کردند. سرانجام طرح کودتا علیه امین به نیروهای ویژه سازمان اطلاعاتی شوروی اجرا شد. در گام اول حفیظ الله امین با اعضای کابینش در یک مهمانی در کاخ تاج بیگ به وسیله آشپزی روسی مسموم شدند. سپس دو دکتر روسی بیخبر از طرح کاگیبی ظرف 4 ساعت تلاش امین را سرپا کردند. اما با تاریک شدن هوا نیروهای شوروی به کاخ هجوم برده امین و برخی از اعضای خانوادهش را برگبار بستند. نیروهای شوروی برخی ادارات دولتی را نیز تسخیر کرده بودند، در حالی که پیشتر از رادیو اعلام شده بود که امین بیانیه مهم خواهد داد. اما در جریان روز برنامه‌های عادی رادیو قطع شد و شب هنگام بیانیه از پیش ضبط شده ببرک کارمل پخش شد که سقوط مرگبار و واژگون شدن رژیم فاشیستی امین، این جاسوس صفاک امپریالیسم و دیکتاتور جبار و عوام‌فریب را به مردم افغانستان تبریک گفت. در جریان درگیری ها در قصر تاج بیگ حدود 100 نفر کشته شدند و بیش از 1000 نفر تسلیم. یکی از تسلیم شدگان فقیر محمد فقیر وزیر داخلی امین بود.
اسناد شوروی نشان می‌دهد که حدود 100 سرباز شوروی نیز در این عملیات کشته شدند. پس از پایان عملیات در کاخ تاجبیگ، نظامیان شوروی اجساد امین و اعضای خانواده او را در درون قالین‌های پیچیده و در پشت کاخ دفن کردند بدون هیچ نشانه‌گذاری. اعضای زنده خانواده امین از جمله همسرش به زندان پل چرخی منتقل شدند، جایی که هزاران نفر را امین آنجا زندانی کرده بود. شورای انقلابی در رأس حکومت قرار گرفت که ریاست آن را ببرک کارمل در دستش. اسدالله سروری، سلطان علی کشمن، نور احمد نور، سالم محمد زیری، دستگیر پنشیری، محمد اسلم وطنجار، جنرال عبدالقادر، دگرمن گلاقا و دکتر آناهیتا راتبزاد اعضای این شورای انقلابی معرفی شدند که اکثر آنان از اعضای جناح پرچم بودند. به این ترتیب حکومت ظالمانه صد روزه امین پایان یافت، اما رنج و درد مردم با گذشت هر روز بیشتر شد. ممنون که تا این لحظه با ما بودید. دوستان که تا حالا عضو کانال ما نشده اید، لطف کنید برای حمایت از ما حتما دکمه سابسکرایب را فشار دهید و لایک و نظریاتتان را در پای ویدیو بگذارید تا زمینه گفتگوی سالم را میان افراد مختلف به وجود بیاورید. تا برنامه بعدی بدرود، مواظب خودتان باشید.